به شما دوستان عزیز ما سلام میکنم. نانو بنانای 2 لایت منتشر شد، همین الان در دسترس ما هست. میخوایم با هم بررسیش بکنیم، چند تا پرامپت بهش میدیم و در نهایت میبینیم که آیا این نسخه سبکتر نانو بنانای 2 آیا واقعا به درد بخور هست یا اینکه ما فقط باید از نانو بنانای 2 و نانو بنانای پرو استفاده بکنیم برای استفاده های جدی خودمون. خب اولا چجوری میتونیم ازش استفاده بکنیم؟ شما از 3 تا طریق میتونید استفاده رایگان داشته باشید. از 2 طریق استفاده رایگان میتونید داشته باشید و از API هم خب بالاخره میتونید خریداری بکنید و برای اپ و وبسایت خودتون اونجا ازش بهره ببرید. و اما راه اولی که میشه ازش استفاده رایگان کرد توی AI استودیو گوگل. بله الان توی AI استودیو میشه رایگان ازش استفاده کرد تا حدی. لیمیتیشن داره، حالا لیمیتیشنش رو با همدیگه بهش برخواهیم خورد که چند تا میشه درست کرد. چون اگر شما تشریف بیارید توی AI استودیو، اگر محیطش براتون گنگ هست، من یه ویدیو دارم که محیط اینجا رو کامل توضیح میدم. توی سکشن سمت راست از قسمت انتخاب مدل ها میایم روی قسمت ایمیج و مدل هایی که مرتبط با ایمیج هست رو به ما نشون میده. الان این گزینه اولی نانو بنانای 2 لایت اضافه شده، بج نیو داره و خوشبختانه بج پید نخورده روش، چون برخلاف بقیه مدل ها مثل نانو بنانای 2 خالی، همون نانو بنانای 2 قبلی که اونم بررسی کردم، لینک اونم توی دیسکریپشن هست، و نانو بنانای پرو یعنی نانو بنانای 1 پرو که اینم بج پید خورده، پولیه. همینجا هم که توی AI استودیو هست باید پول بدیم و ازش استفاده کنیم. اینم بررسی کردم. کلا دیسکریپشن رو ببینید، ویدیو زیاد میذارم چون در مورد نانو بنانا و تولید تصویر و اینا هست. منم ویدیو خیلی دارم در موردش. ببینید بقیه همه پید و ایمیجن 4 و 4 اولترا و همه اینا رو بررسی کردم من. اینو میذارم براتون. این همش پیده. تنها چیزی که پید نیست همین نانو بنانای 2 لایت که میتونید ازش استفاده بکنید. انتخاب میکنید مدل رو، از سیستم اینستراکشنز پشتیبانی میکنه، همون سیستم پرامپتی که بهش میدیم. اوتپوت فرمت رو میتونید بذارید روی images and text یا image only که فقط عکس بهتون تحویل بده یا عکس و متن بهتون تحویل بده. و تمپرچر رو میتونید مشخص بکنید از 0 تا 1. به صورت دیفالت روی 1 بود. جالبه، معمولا همیشه این وسطه ولی اینا به صورت پیش‌فرض روی 1 قرار دادنش. اسپکت ریشیو یا نسبت تصویر، به اینا دسترسی داریم. اوه مای گاد، از 1:8 دسترسی داریم. 8:1، 1:4، یعنی قشنگ نوار طولانیه. من ندیده بودم اینا رو، وگرنه یکی میساختم، چون الان به لیمیتیشن هم خوردم. و تمام اینا هست دیگه. یا اوتو هم هست که میتونید خودتون چیز کنید، بذارید به عهده خودش. رزولوشن فقط به 1K دسترسی داریم. ببینید نانو بنانای لایت، یعنی انتظار چیز عجیب غریبی نداشته باشید. thinking level روی مینیمال هست و روی های میتونیم بذاریم که بیشتر فکر بکنه. طبعا میذاریمش روی های و همین، چیز دیگه ای در اختیار ما نیست. و اما تست اولی که من با این انجام دادم، با این تنظیمات که گذاشتمش روی 1K thinking level high و aspect ratio روی اوتو، بهش گفتم که عکس رئال تهران در شب، نمای برج میلاد، عکس با موبایل گرفته شده. فکر کرد برای 8 ثانیه و این چیزی هست که به من تحویل داد. خوبه، با توجه به لایت بودنش تصویر خیلی خوبی گرفته. نمیگم کیفیتش breathtaking هست به قول خارجی ها، ولی همونی که گفتم، با توجه به لایت بودنش تصویر بسیار خوبی به ما تحویل داده. رئاله، بله، شب انگار که با موبایل گرفته شده، دقیقا همینطوره و خوب بود. من راضیم. یعنی بازم تاکید میکنم لایته، این یک مدل لایته و انتظاراتمون رو باید بیاریم پایین و تمپر کنیم انتظاراتمون رو. توی تست بعدی من این عکس رو از خودم براش آپلود کردم و بهش پرامپت دادم که من کت و شلوار دارم و این رو به من تحویل داده که باز هم خوبه. البته یه مقداری من رفتم عقب توی این تصویر که اصلا مهم نیست، چون نانو بنانای 2 و نانو بنانای پرو هم گاهی این کارو میکنن. نمیخوام بذارم تو سر مال، ولی تصویری که ما داده تصویر بسیار خوبی هست، لذت بردیم. شال من اینجا با کت و شلوار اصلا نمیخونه. خب اینجا من اومدم یه عکس رادیو بهش دادم. این عکس واقعیه، همینیه که این پشته
و یه تصویر از خودم بهش دادم، اینم واقعیه، همینی که اینجاست، و بهش گفتم که من دارم این رادیو رو میخورم. در واقع یک impossible task بهش دادم، این چیز سخت، و این چیزیه که به من داده و خوب بود. فقط غیر از این که رادیو رو کوچیک درست کرده، که خب شاید مشکل از اینه که من بهش ابعاد رو دقیق نگفتم، خیلی رئاله. این که رادیو قسمتایش خورده شده واقعا طبیعی و رئال هست و منم که چهره من رو درست بازسازی کرده. یعنی خود من با توجه به قضاوتی که از چهره خودم دارم میتونم این رو به شما بگم که این درسته و این شبیه منه. و بهش گفتم که رادیو بزرگتره، طول رادیو 40 سانته. اینجا اومدم بهش ابعاد دادم و چیزی که من داد دوره همونه، یعنی فرقی نکرد. البته نمیدونم، شاید رادیو 40 سانت بیشتره، من عدد اشتباهی دادم، ولی به هر حال چیزی که این قبل به ما داد و چیزی که الان به ما داد هیچ فرقی با هم نمیکنه. حالا شما میتونید با عدد و اندازه دقیق تست بکنید، ببینید به شما چه چیزی رو تحویل میده. توی تست بعدی اومدم یه لوگوی انتروپیک رو بهش دادم و یه دونه عکس از خودم. این عکس با AI درست شده، این واقعی نیست. عکس من فکر میکنم با قطعاً با نانو بنانا. حالا کدوم نسخهشه واقعا نمیدونم، فکر میکنم 2 باشه، یا توی یوتیوب درست کردم این عکس دومی رو، این عکس خودمو، چون توی یوتیوب استودیو شما اونجا به جمنای دسترسی دارید، به نانو بنانا دسترسی دارید. ویدیوی اون رو دارم میذارم براتون، اگر یوتیوبر هستید حتما ببینید که چه امکانات خارق العاده ای به شما یوتیوب داده که دیگه نیازی به هوش مصنوعی ها بیرون از فضای یوتیوب نداشته باشید. اینو بهش دادم و اینو بهش دادم و گفتم به خلاقانه ترین روش این 2 تا عکس رو با هم ترکیب کن. اینو به من داده. جالبه. خوبه؟ بد نیست. خلاقانه است دیگه. جالب. بعد گفتم که 2 تا دیگه هم درست کن، ولی اینطوری برای من درست کرد. این وسطیه که همون قبلی است، این و این هم اصلا والا خیلی ربطی نداره. یعنی میخوام ببینید دیگه چه چیزهایی رو میتونیم ازش بکشیم بیرون، چه چیزهایی رو نمیتونیم ازش بکشیم بیرون، چه انتظاراتی میتونیم داشته باشیم، چه انتظاراتی نمیتونیم داشته باشیم. این همین تستی بود که اینجا با هم انجام دادیم. حالا من یه عکس از فیلم پدرخوانده براش آپلود کردم، یه عکس از خودم براش آپلود کردم و گفتم که صورت منو بذار روی عکس دون کورلونه. چی به من داد؟ بلاک کرد. مخاطر بحث کپی رایت و اینا. گوگل کلا یکی از سوسولترین هوش مصنوعی هایی هست که شما میتونید باشه ارتباط بگیرید. خیلی لوسه، یعنی با اینکه همین الان ما اینجا تمام سیفتی هاشو بستیم، من بستم کلا تمام اون فیلترهای سیفتیشو توی AI استودیو، ولی هنوز هم اذیتمون میکنه سر این چیزا. جی پی تی به مراتب سانسور کمتری داره. یعنی اگر این عکس رو دیده باشید، من یه کاور دارم برای یکی از ویدیوهای خودم در مورد سیدنس 2.5، لینکش رو براتون میذارم تو دیسکریپشن. کاورش دقیقاً همون چیزیه که اینجا از این خواستم و درست نکرد، ولی جی پی تی ایمیج 2 برام راحت درست کرد، اصلا براشم مهم نبود که کپی رایت این چیزا داره. خیلی گوگل سوسول کلا چیز یه مقداری اسپایسی خواستید نباید به گوگل بگید، تشریف بیاورید توی هوش مصنوعی های دیگه، اونجا راحت تر براتون درست میکنم. حالا من یه فایل پی دی اف توی تست بعدی براش آپلود کردم. فایل پی دی افیه که در مورد کلاد سونت 5 سونت 5 توی ویدیو قبلی بررسیش کردم و لینکش رو میذارم براتون توی دیسکریپشن. اونجا یه فایل، ببخشید پی دی اف میگم، پی دی اف نه، HTML، یه فایل HTML درست کردم و اونجا کلاد سونت 5 رو بررسی کردیم. خود فایل هم تو کانال تلگرام هست، اگه دوست دارید میتونید نگاه بکنید. تو ویدیو قبلی هم هست، میتونید چک کنید. و بهش گفتم که یه اینفوگرافیک درست کن از محتوای فایلی که آپلود شده به زبان انگلیسی و این رو به من داده که بسیار بسیار چیز خوبیه. بله خیلی خوبه. یعنی اگر شما میخواید API رو نانو بنانای 2 لایت رو خریداری بکنید برای همچین کارهایی، خیلی راحت جواب کار شما هست با قیمت بسیار کمتر. وسوسه شدم برم فارسیش رو هم چک بکنم
که گفتم این بار به زبان فارسی درست کن و گفتش که به لیمیت خوردی امروز دیگه نمیتونی درست بکنی. یعنی شما تمام عکسایی که تا الان دیدید اینا رو من همین امروز درست کردم، همین چند دقیقه پیش درست کردم. لیمیتیشنش انقدره توی AI استودیو و شما میتونید ترای اگین بکنید. من دیگه ترای اگین نکردم. حالا میتونید آی پیتون رو عوض کنید، شاید جواب بده، شاید میتونید چند ساعت دیگه بیاید احتمالاً جواب میده، یا با یه اکانت دیگه بیاید که قطعاً جواب میده. من خواستم لیمیتیشنش رو بهتون نشون بدم که محدودش رو بدونید. خب ولی ما از رو نرفتیم، رفتیم توی گوگل فلو. بله توی گوگل فلو هم شما بهش دسترسی دارید. چطوری؟ از اینجا میتونید تشریف بیارید سکشن ایمیج و اینجا نانو بنانای 2 لایت هم اضافه شده، میتونید انتخابش بکنید. من یه عکس براش آپلود کردم، اینو براش آپلود کردم. اینو قبلا فکر میکنم با گوگل درست کردم توی یوتیوب و بهش گفتم که اینو به فارسی ترجمه بکن، این کاور رو به فارسی تغییر بده و این رو به من داده. با نانو بنانای 2 لایت درست کردم. خیلی خوبه، خیلی خوبه. و نکته جالبی که وجود داره، حالا این تایتلی که اینجا نوشته رو خب مشخصه فارسیش میکنه. این نوشته هایی که اینجا هست تو بک‌گراند تصویر، این رو هم فارسی کرده. اینجا رو دقت بکنید، این هم فارسی شده. جالبه. حالا البته اگه نمیخواید میتونید بهش بگید فقط تایتل رو فارسی بکنه، یا حالا کلا دقیق بهش بگید متوجه میشه. نیازی نیست که حتما تمام اختیار عمل رو به خودش بدید. تست بعدی که انجام دادم، اومدم این عکس رو و این عکس رو و این عکس رو و این عکس رو براش آپلود کردم و بهش گفتم که تمام این تصاویر رو با هم ترکیب کن انگار که صحنه‌ای از یک رویا رو نشون میدی. جالبه دیگه، یعنی تسک جالبیه. یه بار دیگه ببینیم این و همینا. این هم مثلا صحنه‌ای از یک رویا هست. چی میگه مونالیزا؟ چی میگه اینجا؟ خدای من. مثلا ما داریم رویا میبینیم اینجا. خب و این 4 تا عکسی که اینجا درست شده، 1 2 3 4، اوکی، اینا با نانو بنانای 2 لایت درست شده و همینو من بردمش با نانو بنانای 2 خالی هم درست کردم. همون عکس‌ها، همون تسک و این 4 تایی هم که اینجا میبینید نانو بنانای 2 خالی هست. به نظر من رویایی که نانو بنانای 2 لایت برای ما درست کرده رویایی جالب تری ها. خودمونیم. ببین این لایته، فقط کم کیفیت تصویر کمتره. همین. ببین اینایی که نسبت تصویرش 3:2 با لایته، اینایی که 19:6 16:9 ببخشید اینا با نانو بنانای 2 خالیه. نمیدونم شما بگید. نانو بنانای 2 لایت فقط یه مقداری رزولوشن و کیفیتش پایین می باشد که اینم البته میتونید درستش کنید دیگه. موقع دانلود کردن آپسکیل رو بزنید براتون بزرگترش میکنه. یعنی خلاصه من اگه بخوام جمع بندی بکنم اینطوری خواهد بود که نانو بنانای 2 لایت فقط نسخه سریعتر، سبکتر و ارزونتر نانو بنانای 2 هست، ولی چیزی از ارزش‌هاش کم نمیشه و تا حد بسیار زیادی میتونه خواسته های ما رو از تولید تصویر برطرف کنه.